خجالت نمیکشی نه؟ نشستی اینجا داری غذا میخوری؟ اونم رو صندلی آقای خونه. من 40 سال تو این عمارت کار میکنم، یه بارم روی این صندلی ننشستم. هیچ کدوممونم به وسایل صاحب خونه دست نزدیم. خاله جان، اشتباه از خودتون بوده. انقدر دل و جرأت نداشتی که بشینی روی صندلی آقا و غذا بخوری. ضمناً کدو دست خوردن که خجالت کشیدن نداره. عجب بابا عجب، کل اعضای خونه نگرانن، اون وقتا اینجا نشستی و داری غذا میخوری. من وقتی نگرانم گشنم میشه. باید شکممو پر کنم دیگه. بذار شکممو پر کنم، اون وقت میتونم با ذهن بازتری دعا کنم. اون وقت خودت هم میبینی آنچنان دعایی میکنم که بلات سرپا میشه. ببینم قرار کلفت نوکرات بیان ظرف غذای خانمو جمع کنن؟ آره؟ شانو زود باش میزو جمع کن تا خاله عزیز و مهربونم منو به خاطر یه ظرف غذا از خونه بیرون نکرده. او این تا حالا دست به سیاه‌سفید زده؟ امان از دست شما، همه مثل همن.